سلام میهنان عزیز، دوستان، وکلا و شخصیت‌های گرامی، اشرف نشانها و یاران مقاومت، مجاهدین خلق ایران. رأی امروز دادگاه استیناف آنتورپ شکست قطعی رژیم ولایت فقیه است. پیروزی بزرگ مردم و مقاومت ایران در برابر اطلاعات و قضایی جلادان و تمامیت دیکتاتوری دینی و تروریستی حاکم بر ایران، بر خلق قهرمان ایران، بر مجاهدین خلق، بر شورای ملی مقاومت و بر مسعود رهبر مقاومت مبارک باد. پیش از این دیپلمات تروریست رژیم آخوندی به 20 سال زندان قطعی محکوم شده بود. طبق حکم دادگاه استیناف، یکی از مزدوران نفوذی با 3 سال افزایش به 18 سال زندان و 2 مزدور دیگه، یکی به 18 سال و دیگری به 17 سال زندان محکوم شدند. تابعیت بلژیکی اونها به طور مادام العمر لغو و پاسپورت‌های اونها باطل شد و هر یک به پرداخت 60,000 یورو جریمه نقدی محکوم شدند. به این ترتیب تقلای 46 ماهه رژیم آخوندی برای فرار از محکومیت قضایی سنگین به خاطر توطئه تروریستیش علیه مقاومت مردم ایران در هم شکست. این شکست خامنه‌ای، روحانی و رئیسی است که می‌خواستند با سوء استفاده از مسئولیت دیپلماتیک عملیات تروریستی خود رو به حق مسلم خودشون تبدیل کنند برای همه جا و همیشه. اما قضایه بلژیک به گستاخی حیرت انگیز اونها نه گفت و حالا زمان آن است که دولت‌های غرب و همه جهان به تمامیت این رژیم نه بگویند و حق مردم ایران برای آزادی و سرنگونی رژیم آخوندی را به رسمیت بشناسند. در شهادت دادن 7 ساعته‌ای که داشتم در آبان سال 1398 درباره همین بمبگذاری، نحوه تصمیم گیری سران رژیم در شورای عالی امنیت آخوندها رو تشریح کردم و گفتم مأموریت اجرای این تصمیم به وزارت اطلاعات محول شد تا اون رو با همکاری وزارت خارجه به اجرا در بیاره. و امروز تاکید میکنم محاکمه و مجازات عاملان البته ضروری است، اما کافی نیست. مسئولان و آمران اصلی یعنی خامنه‌ای و رئیس جمهورش و وزرای خارجه و اطلاعات وقت و سایر سردمداران فاشیسم دینی در شورای عالی امنیت رژیم باید بدون استثنا در برابر عدالت قرار بگیرند و الا جری‌تر می‌شوند. همون کسانی که در 4 دهه گذشته مرتکب جنایت‌های بیشمار تروریستی شدند، از کشتار 1500 جوان در قیام آبان در سال 98، 120,000 اعدام سیاسی شامل قتل عام 30,000 زندانی و تاراج دارایی‌ها و منابع مردم ایران. اونها اکنون طبق معمول در پی گروکشی و شانتاژ و معامله هستند، ولی باید پاسخ قاطعی دریافت کنند و اون ارجاع به شورای امنیت ملل متحد و دادگاه بین المللی و همچنین دادگاه به نام مردم در ایران آزاد است. دوستان عزیز، هر کس که می‌خواهد ژرفای دشمنی رژیم با بشریت را درک کند، باید
پرونده این توطئه تروریستی را نگاه کند. این طرح یک کشتار جمعی بزرگ بود. حکم دادگاه و تحقیقات چند ساله تردیدی باقی نمیگذارد که توطئه بمبگذاری میتوانست به مرگبارترین واقعه تروریستی در اروپا تبدیل شود. بالاترین سطح رهبری رژیم یعنی خامنه‌ای میخواست با این طرح ادامه قدرت پوسیده خودش رو به جهان تحمیل کنه. و حالا سوال این است که چرا رژیم به طرحی دست زد که ریسک‌های سیاسی بزرگی داشت و به راستی محاسبه سیاسی این رژیم چی بود؟ پاسخ این است که اولا آخوندها خودشون رو در موقعیت سرنگونی می‌بینند، بنابراین به هر کار جنون‌آسایی دست می‌زنند. خامنه‌ای بهتر از هر کس از پوسیدگی رژیمش مطلعه و بیش از همیشه از جایگزین دموکراتیک رژیم یعنی از شورای ملی مقاومت و مجاهدین میترسه. و دوم این که آخوندها به سیاست مماشات دولت‌های غرب پشتگرمند. بیش از 3 دهه است که سیاست مماشات پناهگاه سیاسی تروریسم این رژیم است. بنابراین نباید از استبداد خونخوار حاکم بر ایران پرسید که اعمال تروریستیش در خارج ایران چه مرز سرخی دارد، بلکه باید از اونهایی که در برابر این رژیم سکوت و انفعال پیشه کرده اند پرسید که راستی مرز سرخشان کجاست. از هنگام توافق اتمی رژیم با کشورهای 5+1 در سال 1394 تاخت و تاز رژیم هم در عرصه موشکی و اتمی، هم در جنگ افروزی در منطقه و هم در تروریسم یکباره جهش پیدا کرده. مشخصاً در مورد تروریسم رژیم که بعد از حکم دادگاه میکونوس در سال 1376 دست و پای خودش رو به طور نسبی جمع کرده بود، مجدداً از سرفصل برجام تا به حال به جز آنچه در عراق و سوریه و یمن انجام می‌دهد به 10 رشته اقدام تروریستی دست زده که بخشی از اون در آمریکا و کشورهای اروپایی بوده. تحقیقات دامنه‌دار چند ساله درباره توطئه تروریستی در ویلپند اطلاعات و درک وسیعی درباره این عملیات شکست خورده ارائه میکنه، به طوری که دیگه کسی نمیتونه به این توهم دامن بزنه که گویا حملات تروریستی رژیم در خارج مرزها، اون هم بر اساس تصمیم عناصر خودسر صورت میگیرد. تروریسم هم مانند سرکوب وجه مشترک تمامی باندهای درونی رژیم است. رئیس جمهور قبلی رژیم و دولتش در تصویب همه جنایت‌های تروریستی در شورای عالی امنیت آخوندها شراکت داشت و وزیر خارجش صریحاً میگفت که ساختار وزارت خارجه و سفارت‌های ما امنیتیه. بله، همه میدونن که اون از دشخیم قاسم سلیمانی دستور میگرفت. حالا هم که خامنه‌ای اون یکی جناح رو به کلی دور انداخته، همه چیز در این رژیم یک کاسه شده و وزیر خارجش رسماً پادوی نیروی تروریستی قدسه. یعنی در هر حال سیاست خارجی این رژیم در خدمت تروریسم و تروریسمش ابزار پیشبرد سیاست خارجی. وانگهی دیگه کسی نمیتونه ادعا کنه که کورسویی از امید به تغییر سیاست و رفتار این رژیم وجود داره. دیگه کسی نمیتونه درباره این نظرگاه مقاومت ایران تردید کنه که حیات این رژیم به تروریسم وابسته است و حتی یک روز نمیتونه از اون دست برداره. و به قول مسعود، جنگ افروزی و صدور ارتجاع و تروریسم از آغاز سپر حفاظتی و لازمه بقای ولایت فقیه بوده است.
و راستی که هیچگاه مثل مقطع کنونی مماشات با رژیم توجیهات و بهانه‌های خودش را از دست نداده. راستی چه اتفاقی باید بیفته که به سکوت و بیعملی پایان داده شود؟ به آنها میگوییم ایران را از عینک یک مشت آخوند و پاسدار جنایتکار و دزد که در خانه‌های شیشه قدرت نشسته اند نگاه نکنید. قیام و مقاومت رو به اطلاع مردم در کمین رژیم آخوندهاست. سرمایه گذاری روی رژیم آخوندی به ضرر صلح و آرامش در منطقه و در جهان است. این علیه منافع مردم ایران است. سرنوشت اروپا رو با آخوندهای تروریست گره نزنید. به جای اون در کنار مردم ایران و مبارزه اونها برای سرنگونی رژیم و استقرار آزادی و صلح قرار بگیرید. سیاست نادیده گرفتن حقوق بشر را دور بیاندازید و مماشات را به بخش شرم‌آور موزه تاریخ بسپارید تا نسل‌های آینده به عنوان راهی که هرگز نباید پیموده شود از آن عبرت بگیرند. نگذارید هیچ پولی به دست خامنه‌ای و سپاه پاسداران برسد. هر بشکه نفتی که از این رژیم خریداری شود و هر دلاری که به آخوندها داده شود گلوله است به سوی معترضان بی‌دفاع و بی‌سلاح. همون معترضان شجاعی که امروز در شهرهای خوزستان به اعتراض علیه گرانی نان قیام کرده اند و به چند برابر شدن قیمت ابتدایی ترین نیازهای زندگی اعتراض می کنند. اما اونها در اصل تمامیت این رژیم رو هدف قرار دادند. به همه این هموطنان دلیر هزاران درود. حکم دادگاه آنتورپ باید راهگشا و تکیه‌گاهی برای شروع یک قاطعیت همه جانبه علیه تروریسم افسار گسیخته این رژیم باشد که همه مراجع رسمی در اروپا از آن مطلعند، اما هنوز دست روی دست گذاشتند. بعد از قطعی شدن محکومیت دیپلمات تروریست و 3 مزدور همدستش، تأخیر در اتخاذ یک سیاست قاطع فاشیسم دینی حاکم بر ایران را در ادامه و تشدید تروریسم تشویق می کند. بیعملی در مقابل نقض حقوق بشر و جنایت‌های رژیم در داخل و خارج ایران به بهانه مذاکره اتمی یک اشتباه مضاعف است و پیام ضعف و مشوق رژیم در دستیابی به بمب اتمی است. زمان آن است که کشورهای مختلف به ویژه در اروپا و آمریکا به سکوت و اغماض درباره 10 رشته اقدام تروریستی رژیم پایان داده و یک پی یک آنها را تحت رسیدگی قضایی قرار بدن. باید تمام اطلاعات و اسناد پرونده و اسامی موجود در دفترچه‌های به دست اومده از اسدالله اسدی رو منتشر کنند. سرویس‌های اروپایی باید از دیگر سلول‌های خفته اطلاعات آخوندها و نیروی تروریستی قدس پرده برداری کنند. لانه‌های جاسوسی و تروریسم رژیم آخوندی را باید تعطیل کنند. روابط سیاسی و اقتصادی خود با این رژیم را به توقف اعدام و توقف صدور تروریسم مشروط کنند. وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران در تمامیتشون در لیست تروریستی گذاشته بشوند و عوامل و مزدوران اونها محاکمه و سلب تابعیت و اخراج بشوند. دوستان، نه سرکوب، نه کشتار و نه تروریسم نتوانسته و نخواهد توانست
خلقی را که اراده کرده از خود را آزاد کند از میان بردارد. مردم ایران اراده کرده اند که فاشیسم مذهبی را سرنگون کنند و چنین خواهد شد. از همه شخصیت‌های سیاسی بلندپایه و نمایندگان برجسته پارلمان در اروپا و آمریکا که به عنوان شاکیان این پرونده نقش کلیدی در پیشرفت آن داشتند صمیمانه تقدیر می‌کنم و سرانجام گرمترین درودها رو به هموطنان و یاران مقاومت تقدیم می‌کنم که از هنگام دستگیری تروریست‌های رژیم و در خلال محاکمه اونها با برگزاری تظاهرات متعدد جهان رو به قاطعیت در مقابل رژیم آخوندی فراخواندند و راه زد و بند با رژیم را بستند. حرف آخر این که آخوندها با سرکوب و تروریسم و توطئه راه نجاتی پیدا نمی کنند. قیام‌های ایران، دلیران کانون‌های شورشی و ارتش بزرگ آزادی کلید فتح و آزادی را در دست دارند و به طور قطع و یقین به کار رژیم آخوندی پایان خواهند داد. از همه شما متشکرم.